اگر مرگ را تولدی دیگر بدانیم، خواهم گفت که دستهایم دوباره نقاشی خواهند کرد و بار دیگر بار سرنوشتی را که حماسه عشق را به تلخی و سختی اما پرشکوه زیسته است به دوش خواهند کشید تا در تولدی دیگر دلهره‌ها شادی‌های زندگی را تصویر کنند و راز زندگی مرا که بر آن مهر عشق خورده است بگشایند و دستی بر گورم خواهد نوشت: نقاشا کور به دنیا می آیند تا با چشم قلب ببینند. پیراهنم از عشق بود، تور سرم را آسمان بافت و تاریخ عرصه عروسی جاودانه‌ام شد. باید اعتراف کنم که همیشه از نقاشی ترس داشتم، ترسی که ترکیبی از جذبه و دلهره و وهم است. با نقاشی به عمق تاریکی ها راه یافتم، به اوج کهکشان پرواز کردم، دردها، غمها، شادیها و آرزوهای بلور را با او و برای او زیستم. خود را بی دفاع در اختیارش میگذارم تا چون مرگی شفاف از من عبور کند. هرچند از خود آغاز می کنم، باز او را در خود می یابم. نقاشی آغاز و پایان من است. اولین سنگ بنای فرهنگسازی هنر نو رو در ایران من گذاشتم. بله، مدعی هستم و هستم. پاش وایسادم. اولین نمایشگاه رسمی ایران رو من گذاشتم که کاتالوگ داشت، لیست فروش داشت، پروژکتور داشت، پنل داشت، سرگذشت داشت، بیوگرافی داشت. دوستی داشتم تو وزارت امور خارجه قسمت تشریفات بود، کارت‌های دعوت دادم به اونم فکر کرده بود کسانی که کارت دعوت دریافت کردن، دیدم وزارت امور خارجه کارت دعوتشون آورده، همه‌شون اومده بودن، خیلی هم رسمی. من تعجب، سفیر انگلیس اومده بود، سفیر فرانسه، همه اومده بودن. اصلا یه افتتاحیه بود تو تالار فرهنگی که حالا جزو تالار رودکیه. من به نظر خودم یکی از بزرگترین سرنوشت‌هایی که یک انسان میتونه داشته باشه داشتم. اون زمان 28,000 تومان پول درآورده بودم. اون زمان از فروش کارم با خرج خودم رفتم. سال 1954 رفتم فرانسه. خواهرم پاریس بود، قبلا کنسرواتوار میرفت. اون زودتر از من، 3 سال زودتر از من رفته و حضور خواهرم باز مثل همیشه کمک بزرگ بود. اون منو با مرسه بزرگ و چون شرایطش خیلی طولانی بود، اول من با یک امتحان 1 ساله میگذروندم ولی باید دانشجو محسوب میشدم. برای این اول رفتم اکول نورمال de موزیک اسم نویسی کردم برای موسیقی تا بتونم امتحان بگذرونم، شاگرد رسمی گزار قبولم کنه. من سال 4 رفتم، 1 سال دیگه میرفتم، دیپلم کنسرواتوارم داشتم. تا 27 سالگی من کنسرواتوار پاریس میرفتم و یه اتاق داشتم تو خونه یه پیانیستی که کلاس پیانو هم تدریس میکرد. پیش اونم پیانو میخوندم. اولین معلم پیانو خانم گورکیا بود تو مشهد و آخرین معلم من در ایران که مرحوم بازیل بود. بعد رفتم بازار و اگر بازار آقای ابوالقاسم سعیدی که از من بزرگتره و انسان بسیار شریفیه، اگر اون تو کلاس ما نبود من نمیدونم تاب می آوردم محیط بازار فرانسه رو از نظر اخلاقی یا نه.
اون مدافع من بود. یه دختر چشم گوش بسته ایرانی بره یه دفعه وسط بازار پاریس که بی‌بنابارترین مدرسه دنیاست اصلا سر اخلاقی. هر جا میرفتم اتاق اجاره کنم میگفتن کجایی؟ گفتم مرسی. بازارم میگفتم اتاق نداره. اومدن گرفتن. 5 سال بازار بودم. خیلی کند ولی خیلی عمیق فرانسه رو یاد. مینیاتورهای ایرانی شاهکارهای هنری هستند، ولی شما میباید فرهنگ نقاشی غرب رو درک کنید. خیلی طول کشید، تقریبا 1 سال طول کشید تا من بتونم وارد مدرسه بازار پاریس شم. 4 سال من وقت گذاشتم که برسم به سطح صفر. اطلاعات زیر صفر رو بیارم بکنم صفر. پس از چندی به توصیه استادش به بازسازی برخی از آثار موزه لوور پرداخت تا مفاهیم اساسی نقاشی همچون آمیزش رنگ‌ها با یکدیگر و ارزش فضا در نقاشی را درک کند. بازسازی موسیقیدان اثر فراگونار متعلق به این دوره است. نخستین نمایشگاه فردی ایران درودی در 22 سالگی به دعوت مرکز هنرهای ایالت فلوریدا در سال 1337 در میامی برگزار شد که اولین پله موفقیت هنری او محسوب می شود. این نمایشگاه درهای ثروت و شهرت را به روی او گشود. شهردار میامی طی مراسمی کلید طلایی شهر را به او اهدا کرد. دیگر هنگام آن رسیده بود که ایران با کوله‌باری از افتخارات و تندیسی نفیس از استاد مجسمه سازیش آندره دلدلبیو به وطن بازگردد. دلدلبیو این تندیس را از چهره ایران در 20 سالگی ساخته. موزه شهر پاریس نسخه اصلی این اثر را از او خریداری کرد و به نمایش گذارد. داستان آشنایی با ژان کوکتل که بسیار قشنگه. اصلا خودش یک داستانه. اول از آندره مرو شروع کنم که 3 ماه تو هتل موندم تا به من وقت ملاقات بده. توسط دوست خودش لیون بقصن آندره مرو وقتی میاد ایران میره سراغ این دوستش و مدتی اصفهان زندگی میکنه. من وقتی رفتم دیدن آندره مرو فقط کتابهاش رو شروع کردم به بلعیدن که نکنه حرفی پیش بیاد که راجبش ندونم و بعد احساس خجالت بکنم به عنوان یک ایرانی. ولی اتفاقی که آمده ایران و فارسی میدونه رو نمیدونستم. لحظه قبل گفت خانم زحمت کشیدین خسته نباشین. من اصلا هاج موندم. گفتم شما فارسی میدونید؟ گفت بله اندکی. بله شما ملت بسیار بزرگی هستید، از ملت بسیار با فرهنگ با تمدنی میایید. سوال خیلی جالبی ازش کردم. گفتم هنر معاصر دنیا رو چطور میبینید؟ گفت هنر در حال سقوط، در پایان هزاره سوم. بشر بدون هنر نمیتونه زندگی کنه. هویت بشر هنرشه. ولی ژان کوکتل که خاطره بسیار مهمی ازش دارم، سفیر ما آقای هدایت بود. من صدا کرد، من به اینجا دعوت کردن، من یک دعوت مهم و کار بسیار مهمی دارم،
نمیتونم امروز در اون شرکت کنم. شما میتونید اصلا کلمه نگفته بود من از میزش کارت دعوت قابلیدم. وقتم دانشجو بودم، در شهر زود بود، من در شهر بروکسل زندگی میکردم. به هر ترتیبی بود خودم رسوندم بهش. اصلا وقتی چشم به ژان کوکته افتاد که داشت وسط مردم را میرفت، اولین باری بود که میدیدم. مونده بودم، فکر میکنم هنرمندا باید مشخصاتی داشته باشن که از سایر آدم ها فرق کنه. این نه، به نظرم یه آدم عادی بود، لاغر و چکیده و بهش نزدیک شدم. گفتم شما منو میشناسی؟ گفت مگه باید بشناسم؟ گفتم بله. گفت چطور؟ مگه کی هستیم؟ گفتم نه، یه داستانی براتون میگم گوش بدید، طولانی هم نیست. یه بره‌ای با گوسفندا بزرگ شده بود. یه روز سر کوه دید یه شیریه یا یه پلنگیه. اون وقت فهمید که از جنس اینا نیست، از جنس اونه. شما باید بدونید که من از جنس شما. ماتش برد. گفتم از کشور آب و اجدادم میام، اسمم ایرانه، این بمونه یادتون کافیه. گفت ما همیشه دنبال ماهمونیم. گفتم اگر از پلنگ از کوه پرت بشه چی میشه؟ گفت اون چیزی که خودش خواسته. خیلی تاثیر عجیبی هم رو من گذاشت هم رو من. اون موقع حد اکثر 31-32 سالم بود. براش جالب اومد یه آدم اینجور جسور. شما باید منو بشناسید. وقتی که تحصیلاتم رو در فرانسه تموم کردم اومدم ایران، 2 مرتبه برگشتم. بعد رفتم بلژیک، یه سری در بلژیک درس خوندم، ویسرای خوندم، رشته‌مو عوض کردم. باز رفتم آمریکا، بعد برگشتم 2 مرتبه از آمریکا برگشتم فرانسه. ملکه ایرانم همسایه دیوار به دیوار ما بود. وقتی من پاریس بودم ایشون با مادرشون بار آمده بودن خونه ما. منم برای جلب رضایت خانواده تابلوهامو برای خانواده میفرستادم. مسافری میامد لوله میکردم میدادم، اینا میدادن، آبش میکردن. این دختر همسایه شد یه دفعه ملکه. اون اومد نمایشگاه هم اینجا، گفت که خیلی دلم میخواست یه روزی موزه شما رو ببینم. گفتم نه، موزه من نه، موزه هنرهای معاصر ایران. من تنهایی باشم امکان مقایسه با نقاش دیگه این نقاشی به درد نمیخوره. باید جایی باشه که همه باشن، منم باشم. اگر کارم ارزشی داره خودش نشون خواهد داد، اگر ندارم که نداشته باشه. باز برگشتم آمریکا، دیدم که با روزنامه نگاری که نمیتونم خرج خودم رو درارم. هر جا که میرفتم میدیدم من نمیتونم خرج خودم و کارم رو تامین کنم. گفتم برم تو یه کاری که هنر نباشه، بدم هنر رو فراموش کنم، برم دنبال تلویزیون. برنامه‌های تلویزیونی می‌گذاشته بودم راجع به ایران، راجع به هنر ایران، با عکس برنامه‌های از تلویزیون پخش می‌شد تحت شعله‌های جاودان هنر ایران. خونه دوستم مارکو گریگوریان نقاشه که ارمنستان کشتنش. اون پرویز همسرمون میشناخت. خونهش مهمونی بود تو نیویورک، خیابان 53. دفعه دوم شب سن والنتاین بود، تلفن کردم به مارکو و گفتم که شام پاشیم بیاین پیش من. گفتم اون چشم مخملیه رو هم دعوتش کنم. دفعه اول اونجا دیدم، اون چشم مخملیه رو هم دعوتش کنم. این پرویزم بی‌انصافی نکرد، با دوست دخترش اومد. دوست دخترم خوشگل، دیدم دستش هم یه گل. نگاه کردم کسی برای من گل نیاورده سن والنتاین. گذاشتید، اصلا هم تحویل نگرفتم، نه پرویز و نه این دختر رو. وقتی رفت دیدم گلش جا گذاشته. ساعت رو نگاه کردم، نیم ساعت وقت دادم، تلفن کردم. به چه عنوان شما به خودتون اجازه دادید به من طور میکنید؟ موهاتون متحیر موند. گفتم چطور شما فراموش کردید که اومدید خونه یه هموطنتون
و اون هم زنه. شما چرا یه گل برای من نیاوردی؟ سنبلان‌تره. حالا چی میشد یه گلم برای من میگرفتید؟ چون بی احترامی کردید تنبیهتون میکنم و فقط یه جوری شما رو میبخشم، دیگه هم نمیبینمتون. گفت چجوری؟ گفتم این گلی که این خانم جا گذاشته رو بیایید ببرید. گذاشتمش پشت در، ولی درم باز گذاشتم. همچی که رسید وسط اتاق نذاشتم حرف بزنه. گفتم یه خواهشی دارم، نگید نه. گفت خب حالا باشه بگید. گفتم افتخاری نمیدید که منو به همسری انتخاب کنید تا من در کنار شما به تعالی برسم؟ خیال کرد که شوخی میکنم. 2 دفعه من دیده، شاید اسم کوچیکی منم نمیدونه. گفت چقدر خرجشه؟ گفتم دوستامو که دیدم $4. یه ذره فکر کرد. گفتم ضرر نمیکنید. گفت چی کار میکنید شما نیویورک؟ حالا داشت میپرسید من گفتم من نقاشم معروفم هستم، نمایشگاه گذاشتم ایران، پولم در میارم. ولی نپرسیدم شما چی کار میکنید، پول در میارید یا در نمیارید؟ گفت باشه. گفتم باشه ماشه نداره، فردا صبح زیر خونه آزمایش خون میاد میدید. جوابشی که گرفتیم میریم هر من برای شما میخرم، شما برای من بخریم. بعدش هم بلا فاصله تلفن کردم به دکتر یاشارتر. دکتر یاشارتر میگه بود من برای چی تلفن کردم. خلاصه آدرس دکتر بیرجندی رو گرفتم. گفت شما در مقابل سرنوشتتون قرار گرفتید و گرفتیم، پیغام رو گرفتید. گفت من هر چه عروسیتون رو میدم، بیاین خونه ما عروسی بگیریم. گفتم من نمیدونم وضعیت مادی این چیه، احتیاج ندارم عروسی بگیرم، تصمیمایی میگیرم و فوری. و پاش وای میستم. بعدش که رفتیم دور نهار من مونده بودم، حالا این پول داره بده، اگر نداشت چکار کنم؟ یه $20 تک تو جیبم بود. عجیب استقبال میکنم از حادثه، میرم حادثه رو به وجود میارم. تمام عمرم این کاری کردم، تمام عمرم. خیلی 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 من کار تلویزیون و سینما رو دوست دارم، خیلی دوست دارم. وقتی پشت دستگاه تلویزیون نشستم دیگه به هیچی دیگه تو دنیا فکر نمی کنم، مثل نقاشی میمونه. همون 4 تا تصویر، 4 تا مانیتور رو که نگاه میکنم خیلی هیجان داره، خیلی هیجان داره. ازدواج که کردم از اونجا برای آقای غفاری که دوست عزیزم بود و معاون تلویزیون بود نامه دادم که من و شوهرم هر 2 تا تلویزیون خوندیم. گفت از همین الان که این نامه رو برای تو دارم جواب میدم 2 تاتون استخدامی، روزی که اومدین استخدام میشین حکمتون رو. من روزی که از آمریکا برگشتم که 30 سالم بود، چون بلافاصله بعد از ازدواجم برگشتم ایران، روز اولی که اومدم شب رسیدم، صبح بعدش ساعت 8 سر کار بودم. تنها کسی که برنامه‌های شب رو بهش میدادن که بره تو ضبط بکنه من بودم. برنامه‌های موندنی تلویزیون ملی رو ساختم. یعنی یکی از مهمترین کارهایی که کردم که شنیدم آقای قدس‌زاده دستور داد که اینا رو پاک کنن. من یک آرشیو کامل از هنرمندان ایران درست کردم، کاری که شما دارید میکنید. یه آرشیو تلویزیونی. خود من هم تهیه کنندش بودم، هم کارگردانش، هم با واحد سیار. میرفتم مثلا منزل استاد ناتل خانلری، مثلا یغمایی، از آدم‌های موندنی ایران، هم فرهنگ، هم ادبیات، هم هنر نقاشی و به خصوص شعرا. حدود 80 تا فیلم مستند راجع به نقاشان ایرانی و خارجی ساختم. چقدر ما در صلح و صفا و دوستی با هم در رابطه بودیم. این خونه منم که خونه بزرگی، اکثرا شبا
دوستان خونه من جمع می شدن. مثلا پرویز کیمیایی فیلم می ساخت، یه جبهه بودیم، نه اینکه کاری انجام بدیم، ولی اون رو تنها نمیذاشتیم. ما اینجا باهاش در ارتباط بودیم. برای نمایشنامه همینطور. مثلا در دوستان بسیار نزدیک و بسیار عزیز من بیژن مفید بود با شهر قصه‌اش که اتفاق میافتاد که گاهی وقتا با تمام شاگرداش و بازیگراش اینجا رخت خواب مینداختیم، 10 نفر 12 نفر، یه رابطه خیلی دوستانه و نزدیک داشتیم. من مثلا کار همکارامه میفروختم، مثلا کار محسس بود، اردشیر محسس بود، تو انجمن ایران آمریکا من میفروختم. برای خودم نه، برای همکارانم فروشنده بسیار خوبی هستم. تهیه کارگردان بسیار با نفوذی و به اضافه اینکه من تمام تکنیک‌های سینما رو بلدم. واقعا مثلا به عنوان مونتاژ، ادیتور کارم فوق‌العاده است. کار واحد سیارم ماشاءالله بلدم. فقط بلد نیستم فیلم برداری کنم. یه آزمایشی طبق آزمایش فرانسه، چون سیستم ما اون زمان تلویزیون فرانسوی بود، گرفته بودم. من پروفایل اول شده بودم از همه نظر، کارگردانی، تهیه کارگردانی، کار فنی، اینا. دیروز به من یه برنامه رو محول کردن، یه برو ته شهر فیلم بگیر. ته شهر بچه، نمایشگاه بچه ته شهر بود. من نمیرم. با کلمه مستحجنی به من گفت که بی خود که میتونی که نمیری. من همونا گفتم ببین من استعفامو بدم، همه تون از شهر من خلاص شید. آنن استعفا کردم. گفتم کاغذ بدین من استعفا کنم. معمولاً یه هفته طول میکشه، خبر میره به کارگزینی چی مال من از خدا خواسته فوری چیز کردم، پذیرفتم. من دشمنای بزرگ داشتم و وقتی هنوزم دارم، وقتی فکر میکنم میبینم دشمنای من غیر از این که منو بزرگ کنن کاری نتونستم بکنم. من آدمی که متزلزل نمیشم. بعد از استعفا کردم یه نمایشگاه استثنایی گذاشتم تو هوای آزاد، تو انستیتو گوته. آدم تو هوای تهران 3 هفته نمایشگاه بذارید. همزمانش کتاب نقاشیام در اومد، اولین کتاب نقاشیام. بعدن هم رفتم فرانسه که 9 ماه طول کشید. 3 تا نمایشگاه مهم گذاشتم. یکی تو فرانسه در مهمترین گالری اون زمان فرانسه، تو گالری دروان گذاشتم که 18 سال آرزو کرده بودم یک روزی من نمایشگاهمو بذارم تو گالری دروان. بعد تو زوریخ گذاشتم، بعد تو بلژیک گذاشتم. 1 دقیقه بیکار نموندم چون میدونستم که دیگه راه برگشت ندارم به تلویزیون. گفتم برمیگردم همون سر نقاشی. بعدم که دستام درد گرفت به خاطر اتفاقاتی، مجبور شدم برای این مدت که بیکار نمونم کتاب در فاصله 2 نقطه رو نوشتم. بعد از دست دادن پرویز جراحی سرطان داشتم فرانسه، اونجا که مجبور شدم 3 سال بمونم. من بعد از دست دادن پرویز 11 سال خونمون نیامدم. وقتم میامدم میرفتم خونه خواهرم. هنوز شما باور میکنید هیچ چیزیش عوض نشده؟ عوض نشده از اشیاء خونه، از چیزای خونه، هیچ. همه به همون شکل هست.